حالا واسه این تیکه اینسرت، این سری یه کیوب برمیدارم، میگم که W از اینجا کوچیکش میکنم، از اینجا هم کوچیکش میکنم. بعد میگم که این تیکه رو ماسک کن با W، اینو میکشم وسط. از ماسکش کنم، یه باری باید ماسکش کنم. اینو ماسک میکنم، بعد این باری بلرش میکنم، W منش جلو. آلت رو که میگیرم فقط گیزمو میاد جلو. این از این. خب بعد میام اینجا جیومتری، داینامش، مثل دیگه دیفورمیشن، پالیش. من میام چیکار میکنم؟ دبلیم میکشمش، یکی دیگه میزنم کنارش کوچیکتر، بعد یکی دیگه میزنم کنارش. خب بعد میگم که آتو گروپس دوباره BMJ من توی حالت گروپ ماسکینگ هم یه خورده بزرگترشون میکنم. نگاه کنید هر کدوم از اینا یه پالیگروپ متفاوته، میخوام بکشمشون جلو عقب. بعد بالاشو حالا دبلیو میارم با اینو میندازم وسط اول دبلیو، بعد بند کرو دوباره این بالا نازکتر ستاش میکنم، این بالا نازکتر، این پایینم نازکتر. بعد این ساختر، اینم ساختر. اینجا این اکسپت. حالا برش میگم اینو میکشمش جلو، شیفت اف اینو خاموش میکنم، کوچیکش میکنم، میکشمش جلو، میچرخونمش، میارمش این بالا، میخوردم میکشمش بالاتر. حالا تو این حالت دوباره یه خورده کوچیک‌تر باشه، تو این حالت دوباره بند کرو میارم جا گذاریش میکنم. میام اینجا اینو اکسپت میکنم. بعد یادتون هستش که هنوز اینا پالیگروپ های جدا از هم با BMJ هم که در حالت چیز قرار داره، آتوماسکینگ پالیگروپ قرار داره، میام اینا رو جابجا میکنم. حالا یه خورده کلی پالیشو میزنم نازکتر بشه بازیاش. این یکی رو انتخاب میکنم، اینو کلی پالیش میزنم. و اینو انتخاب میکنم. اینجا دیفورمیشن یه خورده بهشون پف میدم،
اینفلیت بلون. خب حالت کلوفتری در بیاره. بعد حالا توی این حالتی که هستم برمیگردم روی داینامیشم، دوباره داینامیش رو روشن میکنم با رزولوشن بیشتر. خب پالیش، ریپیت تو اکتیو، کلی پالیش، حالا با بی پی پینچ براشم میام اینجاها رو پینچ میکنم. از طرف دیگه با بی دی اس میام این تیکره خط میندازم برجسته. میام توی استروک، لیزی ماوس هم میام بالا. لیزی ماوس رو که میارم بالا یه خورده فاصله بین نقطه هاشم کم میکنم که اینجوری من فاصلهش چیز نباشه، معلوم نباشه. بعد بریم این یکی خورده ای که میخوام بی سپایرال بچرخونمش. دوتا رو انتخاب میکنم. پالیگروف مسک باید پالیگروف هم خاموش میکنم که جفتش رو با هم بچرخونم. بی ام جی میشنش کوچکترش میکنم، میشنش بالا. اینو من کنترل شیفتی ازش کپی میگیرم، میام اینجا کنترل دبلیو این تیکه رو پاک میکنم، نه اصلا اینجا روش میکنم. اینو با هم میگیرم، این دوتا رو با هم. خب کنترل دبلیو برمیگم، کنترل دبلیو که زدم این یه پالیگروف میشه، این یه پالیگروف میشه. حالا میخوام پالیگروف رو از هم دیگه جدا کنم، میگم که بیا گروپ سپلیت. اوکی حالا این یکی یه پالیگروفه، اون یکی هم یه پالیگروفه. میتونم حالا که اینطور شد بیام اینو بگم میره ولد بیار بندازدش این رو دوره آتو گروپسش میکنم.
بعد پرینت کرد رو میارم ستایش میکنم. خب من میخوام دقت کار تا همینجا باشه، بیشتر از این نمیرم جلوتر که دقیق شبیه این عکس در بیاد، چون خیلی طول میکشه. گفتم اما وقتمون محدود هستش. میام سراغ مرحله بعدی که ایجاد کردن چین و چروک هاست. از لبم میخوام شروع کنم. یه خورده حالت لب و درست در بیاریم. با ماسک پنم میام لب بالا رو ماسک میکنم. ما الان ساب دیویژن لول هم داریم. به این نکته دقت کنید که برای به وجود آوردن چروکایی که الان میخوایم به وجود بیاریم احتیاج به ساب دیویژن لول داشتیم. چرا؟ چون افتادگی پوست رو هم دیگه داریم. برای همین بودش که تو اون مرحله به وجودش نمی آوردیم. یکی اینکه رزولوشن اون پایین بود، داینامش میخوردش. دومی که اصلا نمیشد بدون ساب دیویژن لول یه همچین چیزایی رو به وجود آورد. اینجا یه برجستگی داریم. در همین من اینجا یه برجستگی به وجود میارم. TDS بغلش بورفتگیه. یه اسمود کوچیک ازش میگیرم. بعد ماسکم پاک میکنم. خب حالا فاصله این تیکه کمتره، پس BMG هم رو میارم. رزولوشن هم میارم پایین تر. این تیکه رو هم نزدیک میکنم. بعد اینجا درست برجستگی لبو داریم. اینجوری ببینید یه برجستگی اینجا داریم. خب دوباره پینچ هم برمیدارم. BPI یا این دیگه یه لحظه ماسک میکنم این بالا رو من نگیره. حالا اینجا رو پینچش میکنم. یه اسمود کوچیک ازش میگیرم. بعد اینتنسیتی من میارم RGB زی اینتنسیتی اسمود هم میارم پایین. نگاه کنید شیفت رو نگه داشتم همچنان. یه اسمود کوچیک هم از بالا هم از پایین. حالا میخوام این سراغ چشم. برای چشم نگاه کنید اول این تیکه میخوام در بیارم. گفتم چیکار میکنیم؟ ماسک میکنیم. تو این مرحله ماسک میکنیم. شروع میکنم. نگاه کنید یه دونه اینطوریه، یه دونه اینطوریه، یه دونه اینجوری، یه دونه اینجوری. ماسکم شارپ میکنم. کنترل آلت کلیک روی ماسک شارپش میکنه. کنترل رو نگه میدارم بیرون سفر رو میزنم. ماسکم برعکس میشه. یادتونه که این خورده حالا از اینجاش میکنم. اینوری میکنم ماسکم رو. این تیکه رو سموت میکنم. BD
VS هم برمی دارم دقیقا روی مرزشو میکنم. حالا برعکسش میکنم، میام توی ساب دیویژن لول پایین تر، توی مثلا 2 خورده میام اینجا نگاه کنید، این تیکه با اینکه برجسته است ولی افتاده است، پس BMJ میارمش یا BIN یه خورده اینفلیتش میکنم. نگاه کنید چقدر باید اینفلیت بشه. خودش هم حتی فرو رفتگی داره ولی فعلا در کل که بهش نگاه کنید این تیکه افتادگی داریم و اصلا بیشترم اینجاست. بعد VMJ یه خورده میکشمش پایین، اینجاست که این افتادگی رو هم دیگه میشه انجام بده با حالا اینکه ساب دیویژن لول داریم. حالا میگیم توی ساب دیویژن بالاتر ماسکش رو بکنم. نگاه کنید چقدر خوب شد. ولی ماسکش یه دست دیگه هم چون گفتم یه سری اولمبگی و برجستگی دیگه هم داره. یه دونه EVS اینجا داریم، نگاه کنید به این خط اینجا داریم. اینجا خط ما، من چون که چشمو کشتم پایین این خطه کرو برداشت در صورتی که باید صاف باشه. BDS هم میارم خط رو صاف میکنم توی میکشمش پایین. بعد BCB من میارم اینجوری اینجاش باید پر باشه. برعکسش میکنم BIN برعکس آلت رو میگیرم تا بره داخل. این طرف دور ماستم برعکس میکنم BCB یه خورده اینجا رو میکشم. قبل از اینکه این رو اسموت کنم یه لول میام بالاتر چون لول بالا خوش اسموت میکنه. برمیگردم پایین یه خورده بیشتر. حالا اینجا یه خورده اسموت میکنم. BPI این تیکه رو پینچ میکنم با هم دیگه نزدیک بشه.